این شبی تنهایی است، شبی دلزاری است، شبی تنهایی است، شبی دلزاری است. ای غم مکشماره، ای غم لاچاری است. که دل خما شوخی منم، دروغ کدنی دل سایی منم. گریه کدامیم شاو خیره، گریه آخری است. خنده منا بله اسمه، ای دل بازم کدم یاری منا. از دنیا چطور تشکری کنم، وش گوش طرف بربادیم است. شرم استم پیش از خود خما، زنده زنده مردم از خاطری دیگه. تنها کس از تو خوش نشد، چیز جواب بدم دل خما. درد دل خو ختم کنم، شاید شعر آخری است. شب تنهایی است، شب دلزاری است. شب تنهایی است، شب دلزاری است.